سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این لباس زنانه رو آماده کردم که از بافت لوزی تشکیل شده و به این صورت هستش که من با میل شماره 5 این رو بافتم که برای سایز 40 مناسب شده و اگر برای سایز کوچکتر 38 خواستید ببافید با میل شماره 4 میتونید ببافید. این لباس رو ببینید قسمت برای آستینش من از بافت لوزی فقط در قسمت وسط استفاده کردم و بقیه بافتم ساده بافی هستش که امیدوارم که از بافت این لباس خوشتون بیاد. ببینید این قسمت ها که برای یقه 7 استفاده شده این حاشیه رو استفاده کردم و برای قسمت پشت کار هم این حاشیه رو استفاده کردم که بدون دوخت و با بافت وصل شده و پشت لباس به این صورت در میاد. قسمت پشت لباس هم کلا بافت لوزی هست دوستان که اندازه ها رو در داخل ویدیو که در حین بافت همه رو براتون گفتم. امیدوارم که از بافتش خوشتون بیاد و عضو کانال بشید و کانال من رو حمایت بکنید دوستان. بعد من در ویدیو گفتم که از 4 تا کلاف استفاده کردم و از کلاف ها هم به این صورت ببینید دولا استفاده کردم و مثلا 2 تا کلاف رو گذاشتم و به همین صورت این رو از داخل نخ رو در آوردم و به صورت دولا استفاده کردم و در پایان اینقدر کلاف هم اضافه اومده. ببینید اینا توش خالی شده، اینقدر اضافه اومده. امیدوارم که خوشتون بیاد. اگر آماده هستید بافتش رو با هم شروع میکنیم. برای بافت این لباس از کلاف آلیزه آنگورا گولد سیملی استفاده کردم. این سیملی به معنی این هستش که ببینید یک زریهایی داخل این کلاف ها هستش. ببینید الان کلاف من سبزه، این زریهاش هم سبز هستش. ببینید حالا تو فیلم نمیدونم مشخص هست یا نه. بعد 100 گرمش 500 متر هستش، 75% آکریلیک و 20%ش هم یون پشمه. شماره رنگش رو هم اگر بخواید 515 شماره رنگش. 4 تا از این کلاف که بگیرید کافی هستش برای سایز 38. بعد این رو باید دولا ببافیم دوستان. ببینید بهتر هستش چون که میخواید دولا ببافید نخ رو از داخلش بکشید بیرون مثل من. ببینید اینطوری، این رو هم همینطور و بعد نخ رو دولا بکنید به این صورت. یعنی وقتی که دارید در حین باف خودش دیگه دولا میشه، لازم نیست که این رو لوله بکنید و بپیچید دوستان. نخ رو این دوتا رو کنار میذارید و از اینجا شروع میکنید به بافتن. برای اینکه این رو ببافید من یه قسمتش رو کامل نبافتم، البته یه نصفش رو بافتم که براتون توضیح بدم. مدل ما مدل لوزی هستش، لوزی که توری، و قسمت پایین کار رو ببینید من جودونه بافتم که براتون توضیح میدم. برای تکه جلو 2 تا لوزی کامل داریم. ببینید 1 2 تا و یک نصفه هم این سمت داریم. نگاه کنید اینجا. پس 2 تا و نصفی ما لوزی داریم. من قبلا یک ویدیو در مورد آموزش بافت لوزی گذاشته بودم. ببینید که به این صورت بود و همچنین من براتون نقشش رو هم نوشته بودم. ببینید لوزی هایی که توی این قسمت هستش لوزی های کوچیکی هست به این صورت که گفتم که شما میتونید که لوزی های بزرگتر و یا کوچکتر از این رو هم ببافید. الان توی این لباسی که میخوام ببافم ببینید لوزی های بزرگتر استفاده کردم که دونه هاشون ببین اینجا 12 تایی بود، اینجا 18 تایی هستش. خب ببینید الان من 2 تا لوزی میخوام داشته باشم، مضربی از 18 هست دیگه، من براتون نوشتم. ببینید مضربی از 18 هست و 1 دونه هم در انتها باید اضافه بکنیم. الان مثلا من 2 تا و نصفی میخوام لوزی داشته باشم، 2 رو ضرب در 18 میکنم میشه 36. یه نصف هم اون سمت داریم، نصف 18 میشه 9، میشه 45 تا دونه. این 1 دونه آخرم که گفتم اضافه میکنیم میشه 46 تا.
بعد این قسمت، ببینید این قسمتی که به این صورت حاشیه هست، چون اگر ساده ببافیم این قسمت جمع میشه. من این رو به این صورت بافتم که حاشیه داشته باشه و 3 تا دونه. حالا شما میتونید این 3 تا دونه رو مثل همین قسمت پایین به صورت جودونه ببافید، یا اینکه مثل من به این صورت ببافید، فرقی نمیکنه. ولی خب اگه جودونه هم ببافید بهتر هستش. ولی من دیگه این به ذهنم رسید، دیگه بافته بودم، تا انتها به همین صورت میبافم. الان این تکه جلو سمت راست هستش دوستان، که اول من براتون بافتش رو توضیح میدم. خب طبق همون فرمولی که بهتون گفتم، من الان 49 تا دونه سر انداختم برای تکه سمت راست که به صورت جودونه میخوام ببافم. گفتم شما اون حاشیه رو هم میتونید به صورت جودونه تا انتها ادامه بدید. خب به صورت جودونه 1 دونه از زیر هست، 1 دونه از رو. رج اول، زیر، رو، زیر، رو. من الان 1 دونه از زیر، 1 دونه از رو میبافم تا برسم به 3 تا دونه آخر که حاشیه رو براتون توضیح بدم. اگر شما این حاشیه رو دوست نداشتید جودونه میتونید ادامه بدید. خب الان رسیدیم به 3 تا دونه آخر. ببینید تا اینجا 1 دونه زیر، 1 دونه رو بافتیم. الان 1 دونه زیر، 1 دونه رو و بعد رسیدیم به این 3 تا دونه آخر. این 3 تا دونه آخر رو ببینید 1 دونه از رو میبافید، 1 دونه از زیر و 1 دونه از رو به این صورت. و بعد رج بعد ببین اولین دونه زیر هستش، شما از زیر میبافید. بعد دونه ای که از رو هست نخ رو بیارید سمت خودتون، این دونه رو نبافته وارد میل بکنید و دونه بعدی از زیر بافته میشه به این صورت. این 3 تا به این صورت هستش و بعد دوباره بافتتون رو ادامه بدید. الان جودونه به چه شکل هستش؟ دونه ای که از زیر هست از رو بافته میشه، دونه ای که از رو هست از زیر، یعنی برعکس میشه تو هر رج. ببینید الان این دونه از زیر هست، من میام از رو میبافم. دونه بعدی از رو هست، از زیر بافته میشه. دونه زیر رو از رو میبافم، دونه رو رو از زیر میبافم به همین صورت. الان این دومین رج هستش که داریم میبافیم. به همین ترتیب من این رج رو میبافم. رج بعد رو هم میبافم، دونه یکی از رو بود از زیر میبافم، دونه زیر رو از رو برعکسش میکنم تا برسم به این 3 تا دونه آخر. خب رج سوم هستیم. رج 3 رو هم بافتم، دونه های زیر رو از رو بافتم، دونه های رو رو از زیر. الان رسیدم به این 3 تا دونه آخر. ببینید این 3 تا دونه آخر 1 دونه از رو بود، 1 دونه از زیر، 1 دونه از رو به این صورت. و بعد رج بعد این دونه اول ببینید از زیر هست، از زیر بافته میشه. دونه بعد که از رو هست نخ رو میارید سمت خودتون، نبافته وارد میل میکنه و دونه بعدی از زیر به این صورت در میاد حاشیه‌مون. و بعد دوباره بافتمون رو ادامه میدیم. دونه بعد زیر هست، از رو بافته میشه. دونه بعد رو هست، از زیر بافته میشه. زیر رو. دونه ها رو برعکس میکنیم. الان رج 4م هستیم. ببینید 1 2 3 4. خب این رج 4 رو میبافم، رج 5 رو هم میبافم. خب رج 5 رو به صورت کامل بافتم. حاشیه رو همونطوری که براتون توضیح دادم 1 دونه از رو، 1 دونه زیر، 1 دونه رو بافتم. الان میخوایم مدلمون رو ببافیم. خب این 3 تا دونه که حاشیه هستش، من این نخ رو بکشم. خب این 3 تا دونه که حاشیه هست رو اول میبافیم. این دونه از زیر هست، از زیر بافته میشه به این صورت.
این دونه رو گفتیم نبافته وارد میل میشه و این دونه هم از زیر. این 3 تا دونه برای حاشیه‌مون. خب الان بافتمون رو شروع میکنیم، بافت مدلمون رو. دیگه از اینجا به بعد ساده بافی هست دوستان. الان 8 تا دونه از زیر میبافم. با این 3 تا میشه 11 تا. 1 2 3 4 5 6 7 8 تا بافتم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 تا میشه. خب بعد از اینکه این رو بافتیم ببینید یک دونه ژوته میزنم. الان من این رو میذارم جلو که از روی این براتون توضیح بدم. الان این قسمت هستیم. این 3 تا دونه حاشیه رو که بافتیم 8 تا دونه بافتیم. الان اینجا هستیم. این قسمت وسط. ببینید ما گفتیم که برای این قسمت 2 تا از این لوزی ها داریم. یک دونش اینجا هست، یک دونه اینجا و یه نصفه هم این گوشه میفته که اینجا دوخته میشه. خب الان اینجا هستیم. ببینید دوستان یک دونه ژوته میزنم و 3 تا دونه رو با هم یکی میکنم. به این صورت. دوباره یک ژوته میزنم و 15 تا دونه باید ببافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. این فاصله که اینجا هست 15 تا دونه هست دوستان. خب الان این 15 تا رو بافتم، رسیدم دوباره به این وسط. یک دونه ژوته میزنم، یه 3 تا یکی میکنم. این یه کمی متفاوت هست با این بافتی که قبلا براتون توضیح داده بودم. یه کمی فرق میکنه این ابتدای کارش. خب یک دونه ژوته زدم، 3 تا یکی یک دونه ژوته میزنم، 15 تا دونه میبافم. 1 2 3 4 5 اینو بردار 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 اینم 15 تا. الان میمونه یه نصفه این بغل دوستان. یک دونه ژوته میزنید، 2 تا یکی میکنید به این صورت. پس چی شد؟ این 3 تا دونه‌ای که برای حاشیه هست میبافیم. اگر برای شما جودونه بافتید جودونه رو ادامه میدید. بعد 8 تا دونه ساده میبافید، یک ژوته میزنید، 3 تا یکی میکنید، یک ژوته. 15 تا دونه این وسط میبافید، دوباره یک ژوته میزنید، 3 تا یکی، یک ژوته. 15 تا دونه میبافید، یک ژوته میزنید، 2 تا یکی میکنید. این اولین رج مدل به این شکل هستش دوستان. ببینید الان ما یک دونه لوزی اینجا داریم، 2 تا و یک نصفه هم اینجا. رج پشت کار خاصی نمیخواد انجام بدید. کل دونه هاتون رو بیاید از رو ببافید، به غیر از اون 3 تا دونه ای که تقریبا شبیه کشباف هستش و ادامه پیدا میکنه. خب رج پشت کار رو به این صورت من میبافم از رو. کل دونه هایی که اضافه کردید، دونه هایی که کم کردید همه از رو بافته میشه. به این صورت. خب رسیدم به 3 تا دونه آخر. این رو از رو میبافم، این رو از زیر میبافم، این رو از رو. پس قسمت پشت کار همه دونه ها همیشه از رو بافته میشه. دیگه قسمت های پشت کار رو من نمی بافم.
یعنی توضیحش رو فیلم نمیگیرم دوستان. خب رج بعد که رج هستش که نمای روی لباس به سمت خودتون هست، دوباره خب مدلمون رو باید انجام بدیم. خب این دونه اول از زیر میبافم، نخ رو میارم سمت خودم، این رو نبافته وارد میکنم و این رو از زیر میبافم. این حاشیه. خب الان این قسمت ببینید به این شکل هست. 2 تا 3 تا 4 5 6. خب 6 تا دونه رو بافتم. ببینید الان رسیدید به این قسمت که به این شکل هستش. یک دونه وسط دارید، یک دونه این سمت و این سمت که قبلا ژوته زده بودیم. خب الان ببینید 2 تا دونه که به شکل گندمی هست کنار این سوراخه هست. ببینید 2 تا گندمی. این 2 تا گندمی رو در بیارید، دونش رو جابجا بکنید به این صورت. دونه رو جابجا بکنید، 2 تا یکی بکنید، چون که میخوایم به این سمت بره گندمیمون، دونه ها رو باید جابجا بکنید و بعد یک ژوته اینجا بزنید، اینجایی که سوراخ است، و بعد اینا رو ببافید. از زیر میبافیم، دوباره رسیدیم به اینجا که سوراخ هستش، یک ژوته اینجا میزنیم، یه 2 تا یکی ساده این قسمت انجام میدیم. خب از روی این من براتون توضیح بدم. ببینید این 2 تا یکیایی هستش که جابجا شده، اینجا هم قسمتی هستش که ژوته زده شده. ببینید این قسمت به سمت بالا که داره میره میبینید بزرگ شده، یعنی هی ژوته زدیم. این قسمت هم اون 2 تا یکیایی هستش که به شکل ساده گفتم انجام میشه. این قسمت وسط دونه ها هی داره کم میشه تا برسه اینجا که یک دونه میشه. ببینید سر این لوزیه به هم وصل میشه، اینجا سر این مثلثه. خب دوباره اینا رو از زیر میبافم. تا برسم به 2 تا دونه‌ای که کنار بافت توریم دارم. ببینید این 2 تا دونه، این 2 تا دونه رو دوباره در میارید، جابجا میکنید، 2 تا یکی میکنید به این صورت. یک ژوته اینجا میزنید، از زیر میبافید. میبینید الان اینجا هی دونه های وسط داره زیاد میشه. خب اینجا دوباره یک ژوته میزنید، 2 تا یکی ساده. بافت زیر رو میبافم. اینا از زیر هست میبافم. تا برسم دوباره به این 2 تا دونه‌ای که سمت این سوراخ هستش. این 2 تا دونه رو در میارم، جابجا میکنم، 2 تا یکی میکنم، یک ژوته میزنم و اینجا این 2 تا رو میبافم. قسمت پشت کار که دیگه گفتم فیلم نمیگیرم، از رو میبافم. این 3 تا دونه رو به همون صورتی که براتون توضیح دادم میبافم. دوباره رج بعد که میخوایم مدل رو ببافم براتون توضیح میدم. رج پشت کار رو بافتم. رج بعد این دونه از زیر بافته میشه، دونه رو نخ رو میارم سمت خودم نبافته، و دونه سوم از زیر که برای حاشیه هستش. بعد دوباره میبافم. تا برسم به 2 تا دونه‌ای که این سمت این سوراخ‌ها هستش. دقیقاً یعنی همون قسمت مدلی که براتون ابتدا توضیح دادم دوباره تکرار میشه. خب این 2 تا دونه رو در میارم، جابجا میکنم،
چون اگه جابجا نکنی گندمیتون اشتباه جهتش میشه. خب ببینید الان این دوتا یکی ها دیگه مشخص شده، میبینید. خب سمت این توریا هستم، یک دونه ژوته میزنم، قسمت وسط داره بزرگ میشه. رسیدم به اینجا، یک ژوته میزنم، رسیدم به قسمت دوتا یکی های ساده، یه دوتا یکی میکنم. ببین الان بافت ما داره خودش رو نشون میده. دوباره ساده بافی ها رو میبافم تا برسم به دوتا دونه ای که سمت قسمت توری داریم. خب الان رسیدم به این قسمت، این دوتا دونه گندمی درش میارم، دوتا یکی میکنم به این صورت، یک ژوته میزنم، اینا رو از زیر میبافم. رسیدم به این قسمت، یک ژوته میزنم، یه دوتا یکی ساده. یعنی دقیقاً این مدل تکرار همین مدل هست دوستان. حالا هر چند تایی که بخواید لوزی داشته باشید به این صورت هستش. اینو بذارم اینجا این صدا نده. خب دوباره اینا رو میبافیم. رسیدیم به این دوتا دونه‌ای که این قسمت هست، اینم در میاریم، جابجا میکنم، یک ژوته میزنم به این صورت. قسمت پشت کار رو دوباره میبافم. خب رج بعدی به این صورت دوباره دونه اول رو از زیر میبافم، دونه بعد نبافته، دونه سوم از زیر، بعد اینا رو از زیر میبافم. رسیدم به این دوتا دونه دوباره. ببینید دوستان همش تکرار هستش. این دوتا دونه رو جابجا میکنیم به این صورت. دیگه این خط مشخص شده، خط دوتا یکیمون. یک دونه ژوته میزنم، این رو از زیر، این دونه ها رو از زیر میبافم. یک دونه ژوته، این دوتا یکی، ببینید اینا رو از زیر میبافم. رسیدم به این دوتا دونه ای که گندمی هستش و کنار این سوراخه هست، این رو جابجا میکنم، دوتا یکی میکنم به این صورت. ببینید الان این دونه های وسط که 15 تا دونه بود، ببینید کم شده، همینطور که بافته شده کم شده. اینا به همین مدلی که براتون توضیح دادم که دوتا یکی میکنیم، ژوته میزنیم، میبافیم، اینا کم میشه تا برسه به 3 تا دونه. این وسط به 3 تا دونه برسه که براتون توضیح میدم که اون 3 تا رو باید چطوری کم بکنید. الان دوباره ببینید یک ژوته میزنم، اینا رو از زیر میبافم. خب رسیدم به این دوتا، هنوز اینا رو هم میبافم، اینو میبافم، یک ژوته اینجا میزنم، یه دوتا یکی میکنم، ببینید یک دوتا یکی میکنم، دوباره اینا رو میبافم از زیر. رسیدم به این دوتا دونه، در میارم، دوتا یکی میکنم، یک ژوته میزنم. یعنی هر جایی که سوراخ بود بعد از اینکه دوتا یکی کردید حتما باید ژوته بزنید و اینا دونه هاتون کم میشه.
به این صورت رج پشت کار رو میبافم. رج بعد دوباره دقیقا همین کارهایی که اینجا انجام دادیم رو انجام میدم. این کارا رو انجام میدید دوستان تا دونه هایی که این قسمت وسط اینجا هست، ببینید از روی این توضیح میدم، این کارا رو انجام میدید تا دونه هایی که این قسمت وسط میمونه فقط 3 تا دونه بمونه. بعد دوباره براتون توضیح میدم. اون مراحل رو من ادامه دادم دوستان، همونطوری که براتون توضیح دادم. ببینید بافتمون الان به این شکل در اومده و این قسمت وسط 1 2 3 تا دونه مونده. ببینید اینجا 3 تا دونه این قسمت هستش و 3 تا دونه هم این قسمت مونده که این 3 تا رو باید با هم یکی بکنیم. حاشیه رو میبافم. هر حاشیه‌ای که حالا شما بافتید اون رو ببافید. دونه رو نباید ببافم، من نمیبافم، این رو میبافم. خب ببینید الان این قسمت رسیدم به این 2 تا دونه‌ای که کنار این توریمون هست. این رو مثل همون قبل که میبافتم جا به جا میکنم، 2 تا یکی میکنم به این صورت. 1 دونه ژوته میزنم، بافتم رو ادامه میدم. دونه های وسط رو که از زیر هست میبافم. اینجا 1 ژوته میزنم، رسیدم به این 3 تا دونه. ببینید این 3 تا دونه رو باید با هم دیگه یکی بکنید. برای اینکه بافتتون تمیز در بیاد 2 تا دونه اول رو در بیارید و جا به جا بکنید به این صورت. اینجا که ژوته رو زدید و این 3 تا رو با هم یکی بکنید به این صورت در میاد. دوباره 1 ژوته میزنم، بافتم رو ادامه میدم و اون قسمت رو هم دقیقا مثل همین قسمت اون 3 تا رو 3 تا یکی میکنیم. الان دونه هایی که این قسمت وسط هست ببینید زیاد شده. این دونه هایی که زیاد بود این قسمت وسط به 1 دونه تبدیل شده. خب اینجا رو 1 ژوته میزنم و بعد این 3 تا رو با هم یکی میکنم به این صورت. 2 تا دونه اول رو جا به جا میکنم. ژوتم رو زدم و 3 تا رو با هم یکی میکنم به این صورت. 1 ژوته میزنم و بافتم رو ادامه میدم. قسمت پشت کار به شکل ساده هست، از رو بافته میشه. قسمت پشت کار رو میبافم. خب ببینید الان بافت ما به این شکل در اومده. یعنی اینجا الان دونه ها رسیده به هم و 1 دونه شده. این قسمت هم نصف لوزیمون کامل شده. خب از اینجا به بعد این قسمت رو نگاه بکنید. الان ما تا اینجا رو بافتیم. تا اینجا رو بافتیم که 1 دونه شده و اینم نصف لوزیمون. از اینجا به بعد ببینید دونه ها کم شده. دونه ها کم میشه این قسمت و این قسمت. دوباره اینجا دونه ها 3 تا میشه. 3 تا رو باید یکی بکنیم. هی اینا تکرار میشه. ببینید الان اینجا 2 تا لوزی کامل درست شده. پس از این قسمت به بعد برای اینکه لوزی درست بشه باید دونه ها این قسمت ها کم بشه که الان براتون توضیح میدم. خب الان این قسمت حاشیه 3 تا دونه رو به همون شکل قبل میبافم. 1 دونه از زیر، دونه رو نبافته و دونه بعدی از زیر بافته میشه. خب ببینید این دونه رو از زیر میبافم. این دونه رو هم از زیر میبافم.
این قسمت رو ببینید، اینجا رو ژوته میزنم، اینجا رو دوتا یکی میکنم. ببینید دیگه اینجا زیاد نمیشه دونه ها. از اینجا به بعد دوباره دوتا یکی میکنم تا کم بشه. بعد دوتا یکی رو میبینید به این سمت هستیش دیگه. باید به صورت ساده دوتا یکی بکنید. جهتش به این سمت باید بره. بعد دونه ها رو میبافم از زیر. دونه ها رو از زیر میبافم. تا برسم به دوتا دونه‌ای که نزدیک این سوراخ هست. این دوتا. ببینید این دوتا رو در میارم، دونه ها رو جابجا میکنم چون که میخوام گندمی به این سمت بره. جابجا میکنم و دوتا یکی میکنم. دوتا یکی که کردم اینجا یک ژوته میزنم. ببینید یک ژوته میزنم، اینجا یک، دو، سه تا رو میبافم. یعنی دونه وسطی که هست با دونه سمت چپ و راست اون رو میبافم. سه تا دونه. یک دونه ژوته میزنم، اینجا دوتا یکی میکنم. دقیقاً همون کاری که توی این قسمت انجام دادم. یکم که ببافید کلا دستتون میاد که به چه شکل است. بعد یکم فقط تمرین کنید. خب این رو میبافم. رسیدم به این دوتا دونه گندمی که کنار این سوراخه هست. این رو جابجا میکنم. به این شکل دوتا یکی میکنم. ببینید باید جابجا بشه که این گندمی به این سمت بیاد، اینم که به صورت ساده هست به این سمت میاد. همینطور بافته میشه تا لوزی ما کامل بشه. یک ژوته میزنم، این سه تا دونه وسط، یک، دو، سه. ببینید یک ژوته میزنم و یه دوتا یکی ساده میکنم. این قسمت دوتا یکی رو ما جابجا میکردیم، ولی این قسمت چون که میخوام به این سمت بره، به این شکل بشه، دوتا یکی ساده است. رج پشت کار تغییری نمیکنه، از رو میبافم. رج پشت کار رو که بافتم، رج بعد حاشیه رو میبافم. این دونه رو میبافم، این رو میبافم، این رو میبافم تا برسم به این سوراخ‌ها. یک دونه ژوته میزنم. ببینید این قسمت دیگه الان مشخص شده. دوتا یکی ساده میکنم. ببینید الان بافتمون به این شکل شده و خودشو داره نشون میده. این قسمت ها ببینید به این صورت هست. الان دونه ها داره کم میشه. این سوراخ ها هم به این شکل میفته. این رو میبافم، دونه های وسط رو. دونه های وسط رو بافتم. رسیدم به این قسمت، این دوتا دونه ای که این سمت توریامون هست. این رو در میارم، جابجا میکنم. ببینید الان بافتمون به این شکل در اومده. این دوتا یکی های ساده هست، این دوتا یکی که جابجا میشه به خاطر اینکه جهتاشون درست در میاد. خب وقتی دوتا یکی کردیم، یک ژوته همیشه باید بزنید. حالا اینا ببینید از زیر بافته میشه، از زیر بافته میشه. الان این قسمت داره کم میشه، این قسمت ببینید داره زیاد میشه. یک ژوته میزنم، دوتا یکی میکنم، از زیر میبافم. تا برسم به این دوتا دونه. دوتا دونه رو در میارم.
جابجا میکنم و 2 تا 1 میکنم. یک ژوته میزنم، اینا رو از زیر میبافم. رسیدم به این قسمت، یک ژوته میزنم، یه 2 تا 1 ساده. نگاه بکنید این قسمت رو، به این شکل داره در میاد. خب رج پشت کار رو تغییری نمیکنه، میبافم. دیگه بعد از این تکرار هست. رج بعد مدل رو هم توضیح میدم. رج پشت کار رو بافتم، رج بعد حاشیه‌ام رو میبافم. خب این دونه ها از زیر هست، از زیر بافته میشه تا برسم به این توریمون. یک ژوته میزنم، یه 2 تا 1 میکنم. ببینید خط 2 تا 1 دیگه مشخص شده. میرسم به این 2 تا گندمی کنار این توریامون، جابجا میکنم به این صورت. جابجا کردم، یک ژوته میزنم، اینا رو از زیر میبافم. اینجا یک ژوته میزنم، 2 تا 1 میکنم. خب ببینید دوستان، دیگه تکرار هست بافتمون. شما دوباره این کارا رو انجام میدید تا این قسمت به 3 تا دونه برسه. 3 تا دونه که رسید، دوباره به همون روشی که اینجا توضیح دادم 3 تا 1 میکنید. به همین صورت بافتتون ادامه پیدا میکنه تا اینجا این اولین لوزیاتون کامل میشه. ببینید وقتی که اولین لوزیتون کامل شد، دوباره از این رج تکرار میشه. همینطوری این کار رو انجام میدید تا بافتتون به این شکل باید در بیاد. ببینید این قسمت اینطوری داره باز میشه، این قسمت به هم میچسبه، دوباره این قسمت بسته میشه، این قسمت ببینید داره باز میشه. یعنی اگه همین روش رو که من براتون توضیح دادم ببافید، خیلی ساده هستش و اشتباه نمی کنید دوستان. یکم که ببافید کلا دستتون میاد ملکه ذهنتون میشه و میتونید ببافید. فقط باید یکمی تمرین بکنید. خب این رو باید ببافید دوستان تا 30 سانت بشه. حالا اگه دوست داشتید یکم بلندتر باشه 32 میتونید ببافید. من 30 سانت این رو بافتم. ببینید این قسمت هستش، 30 سانت این رو بافتم. الان براتون سانت میگیرم. ببینید 30 سانت هستش دقیقا. 30 سانت که ببافید کافی هستش. و بعد قسمت یقه که به صورت یقه 7 میخوام در بیاد و قسمت حلقه آستین رو براتون توضیح میدم. خب الان بعد از اینکه 30 سانت بافتید، باید این قسمت این قسمت دوستان حلقه آستین رو باید بزنید و این قسمت هم یقه، یعنی قسمتی که حاشیه داره اینجا برای یقه هستش. ببینید این قسمتی که حاشیه‌مون هستش و این لوزیایی که بزرگ افتاده 1 2 و این نصفه‌ای که اینجا افتاده اینجا درزمون هست، یعنی به قسمت پشت دوخته میشه. خب الان برای یقه این 3 تا دونه‌ای که به صورت حاشیه هست همینطوری باید بافته بشه دوستان. اگر شما جودونه بافتید جودونتون رو ادامه بدید، اگر مثل من بافتید همین رو ادامه بدید. خب دونه اول رو میبافم، دونه دوم نبافته و دونه سوم از زیر. از اینجا به بعد این داخل یه میل دیگه بوده، انداختم جهت دونه ها رو تغییر دادم. خب باید 2 تا 1 بکنید، فقط یک رج در میون و قسمتی که نمای روی لباس به سمت خودتون هست 2 تا 1 رو انجام میدید. برای یقه به همین شکل هستش. ببینید الان من
این لوزی من اینجا ببینید از اینجا اگر بشمم 1 2 3 چهارمین توری یا سوراخش رو هم اینجا باز کردم و الان میخوام یقه رو ببافم. پس یه 2 تا 1 میکنم بعد از 3 تا دونه اول و بعد بافتتون رو ادامه میدید. بافتتون هر کاری که قبلا انجام میدادید انجام میدید دوستان. این از زیر میبافم، از زیر بود، از زیر 1 ژوته میزنم، اینجا یه 2 تا 1 میکنم. این دونه هام رو اول من درست میکنم. خب اینجا یه 2 تا 1 میکنم. دونه هام رو درست کردم چون داخل یه میل دیگه بود. وقتی داخل این میل گذاشتم جهت دونه هام تغییر کرده، به خاطر این من جابجا کردم اونجا. اینا رو میبافم. خب این 2 تا دونه باید چی بشه؟ جابجا بشه. 2 تا دونه رو جابجا میکنم به این صورت. و بعد 1 ژوته میزنم، این دونه ها از زیر بافته میشه. اینجا رسیدم، 1 ژوته میزنم، یه 2 تا 1 میکنم. اینور 2 تا 1 ساده. اینا رو میبافم، این رو میبافم، این 2 تا دونه رو در میارم. دو تا 1 میکنم، 1 ژوته میزنم. همزمان وقتی که یقه رو باز کردید باید حلقه آستین رو هم همون موقع باز بکنید دوستان. خب 1 ژوته میزنم، اینم یه 2 تا 1 و بعد بافتم رو میبافم. خب الان من میخوام اینجا یقه حلقه آستین رو باز کنم. ببینید اینجا قسمت پشت کار میفته. 5 تا دونه رو باید باید کور بکنید. به چه شکل کور میکنید دوستان؟ ببینید دونه اول رو میبافید، دونه دوم رو هم میبافید، بعد دونه دوم رو از زیر دونه اول میکشید بیرون. این الان 1 دونه، اینجا 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا. پس 5 تا به صورت یک دفعه اینجا کور کردم. حالا اگه برای سایزهای بزرگتر میبافید خب تعداد دونه ها بیشتره، لوزی بیشتر شده و این قسمت رو هم باید بیشتر کور بکنید. خب بافتم رو قسمت پشت کار هست، ادامه میدم. رج پشت کار رو بافتم. رج بعد دوباره باید یقمون رو کور بکنیم. این 3 تا دونه حاشیه رو من میبافم، این 3 تا دونه رو، و بعد یه 2 تا 1 دوباره این قسمت انجام میدم و بعد بافتم رو مدلم رو انجام میدم. اینجا 1 دونه ژوته میزنم، یه 2 تا 1 میکنم، این رو میبافم، این رو میبافم، این رو هم میبافم. رسیدم به این 2 تا دونه، جابجا میکنم، 2 تا 1 میکنم، 1 ژوته میزنم، بافتم رو ادامه میدم. خب 1 ژوته میزنم، یه 2 تا 1 میکنم، رسیدم به این 2 تا دونه، این رو جابجا میکنم، 1 ژوته میزنم،
انتها میبافم. خب ببینید اول کار 5 تا دونه ما کم کردیم. خب رج بعد دونه اول رو میبافم، دونه دوم رو هم میبافم. یک دونه کم کردم، الان 2 تا و 3 تا. پس ابتدا 5 تا بعد 3 تا. بعد قسمت پشت کار رو میبافم. رج بعد حاشیه رو میبافم. دوباره اینجا برای یقه یه 2 تا یکی میکنم. یعنی ببینید دوستان این 2 تا یکی ها ادامه پیدا میکنه و بعد بافتتون رو ادامه بدید. الان رسیدید به این قسمت، یک ژوته بزنید، یه 2 تا یکی، این دونه رو از زیر ببافید، این 2 تا دونه رو در بیارید، یک ژوته، بافتتون رو ادامه بدید. رسیدید به این قسمت، یک ژوته بزنید، 2 تا یکی، این رو از زیر ببافید، 2 تا دونه رو در بیارید و اینجا 2 تا یکی بکنید. به این صورت یک ژوته بزنید و بعد خب الان این قسمت یه بار یه 5 تایی کم کردیم، یه بار یه 3 تایی و الان یک دونه یکی که کم بکنیم دیگه بافتمون کامل میشه برای حلقه آستین، دیگه نیازی نیست. و این دوتا رو هم به همین صورت دونه اول رو در بیارید، این رو ببافید و از زیر دونه قبلی بکشید بیرون. یعنی کلا 9 تا دونه من کم کردم و بعد بافتتون رو ادامه بدید. این قسمت پشت کار رو من میبافم. الان دیگه برای قسمت حلقه آستین همین قدر کافی هستش و دیگه نمیخواد کور بکنید، ولی برای یقه همینطور 2 تا یکیاتون رو یک رج در میون باید انجام بدید. حاشیه رو میبافم و برای یقه 2 تا یکی انجام میدم. دوباره اینا رو میبافم. الان رسیدم به 3 تا دونه هایی که 3 تایی شده، همونطوری که براتون توضیح دادم. اینجا این 3 تا رو باید به این صورت 3 تا یکی بکنید. یک ژوته میزنم، بافتم رو ادامه میدم. پس دیگه برای حلقه آستین نمیخواد کاری بکنید، فقط یک رج در میون باید یقتون رو به همین صورتی که کور کردیم کور بکنید. یک ژوته میزنم، این 3 تا دونه رو با هم به این شکل یکی میکنم. یک ژوته میزنم و بافتم رو ادامه میدم. رج پشت کار رو میبافم. خب توی رج بعد ببینید 3 تا دونه‌ای که برای حاشیه هست میبافیم، بعد 2 تا یکی بعد انجام بدیم دیگه برای یقه، یه 2 تا یکی انجام میدیم. بعد مدلتون رو باید ادامه بدید دوستان. ببینید الان اینجا کامل شد، یه لوزی ما کامل شده. خب ولی اینجا دونه ها رو ما کور کردیم، باید چه کار بکنیم؟ الان دونه ها باید کم بشه دیگه از این قسمت. ببینید این قسمت باید لوزیمون کامل بشه، یعنی اینجا 2 تا یکی انجام بشه، اینجا 2 تا یکی انجام بشه و اینجا هم همینطور. ببینید کنار این سوراخ 2 تا دونه به شکل گندمی مونده، این 2 تا رو در میارم جا به جا میکنم برای اینکه ببینید این الان به این سمت رفته، این بعد به این سمت بره. 2 تا یکی میکنم به این شکل
و بعد ژوتم رو میزنم. 1 2 3 تا دونه از زیر میبافم. این 3 تا دونه، این دونه وسط و دونه سمت چپ و راست. خب اینجا هم یک ژوته میزنم، اینجا 2 تا یکی میکنم به شکل ساده. دونه های زیر رو میبافم. خب رسیدم به این 2 تا دونه ای که به شکل گندمی هست و کنار این سوراخ هست. جا به جا میکنم به این صورت. یک دونه ژوته میزنم، این 3 تا دونه رو میبافم. یک ژوته میزنم و این دونه ها بافته میشن. خب اینجا هم نگاه کنید، یک ژوته زدم، اینجا باید 2 تا یکی بکنم. ببینید این به این سمت اومده. الان 2 تا یکی های ساده میزنیم که به این صورت بشه، مثل این قسمت. دیگه برای حلقه آستینم کاری نمیخواد انجام بدید. قسمت پشت کار رو میبافم. خب رج بعد دونه اول رو میبافم، دونه دوم نبافته و دونه سوم حاشیه هست. بعد این دوتا رو دوباره 2 تا یکی میکنم برای یقه و بافتم رو ادامه میدم. ببینید الان این قسمت دونه ها دیگه حذف شده. ببینید من الان وقتی که 2 تا یکی کردم، الان دیگه اینجا دونه ای نمیمونه که مثلا بخوام حالا ژوته بزنم و اینجا 2 تا یکی بکنم. به خاطر همین دیگه اینجا کاری رو انجام نمیدم، بسته میشه. ولی این سمت کارم رو ادامه میدم. خب الان اینجا 2 تا رو در میارم، 2 تا یکی میکنم، یک ژوته میزنم، بافتم رو ادامه میدم. اینجا یک ژوته میزنم، اینجا 2 تا یکی میکنم. ببینید اینجا ژوته زدم، 2 تا یکی کردم، ولی این قسمت وقتی که من برای یقه 2 تا یکی رو انجام دادم دوستان، دیگه دونه ای نموند که 2 تا یکی بکنم و ژوته بزنم. به خاطر همین بافتم رو ادامه دادم. الان نگاه بکنید، من یه نمونه الان بافتم با یه نخ دیگه. ببینید اینجا 2 تا یکی هایی که انجام میدیم، مثلا الان این قسمت رسیدیم، ببینید این قسمت دیگه حذف شده. ببینید دوباره به همین ترتیب این قسمت دوباره حذف شده. خب قسمت پشت کار رو من میبافم. خب قسمت پشت کار رو بافتم. حاشیه رو میبافم. خب اینجا دوباره 2 تا یکی میکنم. ببینید 2 تا یکی کردم، بافتم رو ادامه میدم. اینجا یک ژوته میزنم، مدلم رو انجام میدم. یعنی هر قسمتی که حذف شد دیگه کاری نداریم، شما بافتتون رو ادامه بدید. این قسمت هایی که هست برای مدلتون اونها رو هم ادامه بدید. الان به این قسمت رسیدم.
ژوته میزنم اینجا 2 تا 1. دوستان به همین ترتیب بافته میشه بافتمون. پس شما همینطور 2 تا 1 رو انجام بدید. حتی به اینجا هم که رسیدید دوباره 2 تا 1 رو انجام بدید. این قسمت حذف میشه ولی بقیه بافت رو ادامه بدید. مدلتون رو همینطور ادامه بدید. بعد بهتون میگم که باید چند سانت ببافید و بعد دیگه چند تا دونه بمونه و یه چند سانتی هم باید به صورت همینطوری ساده بدون اینکه این قسمت رو کور بکنیم ببافید. خب ببینید کور کردن رو من به همون صورتی که گفتم انجام دادم. بعد الان باید برای سرشونه 12 سانت بشه کافی هستش. ببینید الان 12 سانت دیگه کور کردن انجام نمیدیم و این دونه ها رو مدلمون رو میبافیم. بعد از این قسمت که برای حلقه آستین هستش ببینید اندازه بگیرید. باید 23 سانت بشه کافی هستش. یعنی این مقداری که مونده رو به شکل ساده بافتتون رو باید ادامه بدید. الان این قسمت رو هم براتون اندازه میگیرم که به شکل اوریب هست. از قسمتی که بافتمون رو شروع کردیم 18 سانت دوستان، 18 سانت. ببینید الان مدل من به چه شکلی در اومده. این قسمت های تموم شده به این صورت در اومده. حالا ممکن هستش که شما بخواید بلندتر ببافید و توی قسمت دیگه کور کردنتون رو شروع بکنید. حتما نباید به این شکل در بیاد. ببینید الان من یه نمونه‌ای که بافتم، این قسمت رو دقت بکنید. این نمونه‌ای که بافتم ببینید توی قسمت دیگه من کم کردن یقه رو انجام دادم. ببینید بافتمون به این شکل هستش. لوزی ها به این شکل نصف نصف تموم شده. یعنی مهم نیستش که حالا حتما به این شکل در بیاد، چون که بافت اندازه ها با هم فرق میکنه. شما بخواید شاید بلندتر ببافید. فقط این رو بدونید که وقتی به جایی رسیدید که دیگه دونه ندارید برای کم کردن کاری انجام ندید و به شکل ساده ببافید و قسمت های دیگه مدل رو ادامه بدید. الان این قسمت رو دیگه کم کردن انجام نمیدیم. من دونه هام رو میشمارم: 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 20 21 22 تا دونه شده. مدلمون رو باید انجام بدیم. بافت حاشیه‌ام رو میبافم. دیگه کور کردن انجام نمیدم دوستان. خب ببینید الان ما رسیدیم به این قسمتی که یک دونه فقط مونده. یعنی رج مدل قبلمون رو من 3 تا 1 رو انجام دادم. رج پشت کار رو بافتم. بعد الان رسیدیم به اینجا، یعنی که باید الان اینجا کم کردنم رو انجام بدم. این 2 تا دونه گندمی که کنار این سوراخ هستش رو در میارم. 2 تا 1 میکنم. ژوتم رو میزنم. این 3 تا دونه رو میبافم. 1 ژوته میزنم و این قسمت رو 2 تا 1 میکنم و بافتم رو ادامه میدم. خب به همین صورت باید بافتم رو ادامه بدم. یه چند سانتی ببافم تا حلقه آستینم میزون در بیاد. الان بافت ما به این شکل در اومده. من تا اینجا رو کور کردم و یه 6-7 سانت بعد از اون بافتم و دیگه کور نکردم دوستان. ببینید شما حلقه آستین رو بر اساس سایز خودتون اندازه گیری کنید. دقیقا من ببینید از اینجا در نظر بگیرم به این شکل هستش و اینقدر هم کافی هستش. این قسمت آخر با 1 دونه نصف لوزی من تمومش کردم. از این سوراخ ها میتونید بشمارید. وقتی که قسمت پشت رو هم ببافید یه نصف لوزی دیگه اونجا بافته میشه. وقتی که دوخته میشه یه لوزی کامل بهتون میده. خب این قسمت تموم شد. حالا باید قسمت بعدی رو براتون توضیح بدم که قسمت تکه سمت چپ هم دقیقاً مثل همین تکه بافته میشه، ولی ابتداش رو چون قرینه هست من براتون توضیح میدم، ولی بقیه بافت به همین شکل است.
برای تکه بعدی، تکه سمت چپ 49 تا دونه باید سر بندازیم. ببینید دوستان اینجا میشه حاشیه قسمت سمت چپ. یک دونه از رو ببافید، یک دونه از زیر، یک دونه از رو، یک دونه از زیر. در واقع این سه تا دونه حاشیه هست. پس با یک دونه از رو شروع باید بکنید. بافتتون رو ادامه بدید، یک دونه از زیر، یک دونه از رو ادامه بدید. خب این رج رو به این صورت ببافید. رج پشت کار هم مثل همون قسمت جودونه ببافید، یعنی دونه های زیر رو از رو ببافید، دونه های رو از زیر، تا برسید به این سه تا دونه آخر که براتون توضیح بدم. خب دومین رج رو جودونه ها رو بافتم. ببینید دونه‌ای که رو بود رو از زیر بافتم، دونه‌ای که زیر بود از رو بافتم. به سه تا دونه آخر رسیدم. این رو از زیر می بافم، این دونه نبافته و دونه آخر از زیر بافته میشه. به همین ترتیب دوستان 5 رج باید ببافیم. الان من 5 رج بافتم. نگاه کنید از این قسمت پایین که بشماریم 1 2 3 4 5 رج بافتم. بافت ما به این شکل در اومده. الان اینجا این حاشیه، این سه تا قسمت نمای روی لباس هستش. ببینید این قسمتی که بافتیم به چه شکل هست؟ به این صورت، درسته؟ اینجا قسمت جلوی لباس هستش. پس الان اینم به این صورت که قرار بدیم، اینجا این حاشیه لباس میشه. پس ما از اینجا که میخوایم شروع بکنیم باید از این قسمت مدل شروع بکنیم. ببینید از این قسمت شروع بکنیم. برای این تکه سمت راست از این قسمت شروع کردیم که 3 تا دونه حاشیه رو بافتیم، بعد 8 تا دونه بافتیم، یک دونه ژوته زدیم، 3 تا یکی کردیم، یک ژوته و به همین ترتیب 15 تا دونه بافتیم. ولی الان برای اون قسمت از اینجا باید شروع بکنیم. اینو حواستون باشه که البته من الان براتون توضیح میدم دوباره به چه شکل هست. ببین حاشیه ما این قسمت الان. خب اونجا قسمت آخر به این صورت بودش که یه دوتا یکی کرده بودیم، یعنی یک ژوته زده بودیم، یه دوتا یکی و بافتمون تموم شده بود. پس اینجا با یه دوتا یکی شروع میشه. با یه دوتا یکی شروع میشه، یک ژوته بزنید و 15 تا دونه از زیر ببافید. 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. یک ژوته بزنید و 3 تا دونه رو با هم یکی بکنید. این اولین لوزیمون. یک ژوته دوباره میزنم کنارش و 15 تا دونه از زیر میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و دومین لوزیم رو اینجا میزنم. یک ژوته میزنم و 3 تا یکی میکنم به این صورت. یک ژوته هم کنارش میزنم و بعد ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 و این 3 تا دونه حاشیه که اینجا این از زیر بافته میشه، اینو نبافته و دونه آخر از زیر. به همین ترتیب دیگه فرق دیگه ای نداره دوستان. رج پشت کار رو ببافید، بعد رج زیر که رسیدید همون کارهایی رو انجام بدید که توی اون تکه سمت راستی انجام دادید دوستان و بقیه بافت رو ببافید. قسمت
حلقه آستین و یقه هم حواستون باشه قرینه هستش. این دوتا یکی ها رو برای یقه اینجا باید انجام بدید، حلقه آستین میفته این قسمت. دیگه فرق دیگه ای نداره. اگر من بافتم بعد دیدم که مثلا یه موقعی به مشکلی چیزی برمیخورید دوباره براتون توضیح میدم. دوستان ببینید الان این تکه سمت چپ هست، من انقدر بافتم. الان اینجا این قسمت لوزی من داره کامل میشه، 3 تا دونه مونده. یعنی الان از این رج باید ما رج اول این قسمت رو تکرار بکنیم. من فکر کنم به اشتباه اون تکه سمت راست رو که توضیح میدادم گفتم وقتی که اینجا این دونه رو یکی کردید باید از رج اول شروع کنید، ولی در واقع از همینجا باید رجتون رو از رج اول شروع بکنید. رج اول به این شکل بود که اول یه 2 تا یکی می کردیم، درسته؟ خب ببینید اینجا دونه رو جابجا می کنیم به این صورت. چون اینجا ابتدای رج بود دیگه من دونه رو جابجا نکرده بودم. اینجا دونه رو جابجا میکنیم، 2 تا یکی میکنیم. ببینید این گندم اینطوری صاف بالا رفته و بعد یک ژوته میزنیم به این صورت، یک ژوته میزنیم و بعد بافتمون رو ادامه میدیم. خب پس اینجا 2 تا یکی کردم، یک ژوته زدم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 تا دونه میبافیم، یک ژوته میزنیم و 3 تا یکی میکنیم. ببینید این قسمت ابتدای کار به صورت ساده من 3 تا رو یکی کردم چون که اولین باری بود که میخواستم 3 تا رو یک دونه بکنم، ولی توی این قسمت ببینید بهتر هستش که یعنی باید این کار رو بکنید برای اینکه این منظم بالا بره. 2 تا دونه اول رو در بیارید، جابجا بکنید و بعد 3 تا یکی بکنید. ببینید اینجا یک ژوته زدم، اینجا هم یک ژوته میزنم، دوباره 15 تا دونه میبافم. و اینجا هم دقیقا همون کار رو باید تکرار بکنید. یک ژوته میزنم، 2 تا دونه اول رو در میارم، جابجا میکنم به این شکل و 3 تا یکی میکنم، یک ژوته میزنم و بقیه دونه ها رو میبافم. اینجا این 3 تا کلا 2 تا نصفی اینجا لوزی داریم دیگه. این 2 تا نصفی گفتم 2 رو ضرب در 18 میکنید میشه 36، بعد 9 تا دونه هم اضافه میکنید برای اون نصفه و یک دونه هم باید اضافه بکنید به خاطر اینکه دونه هامون باید فرد باشه و 3 تا دونه هم اضافه میکنیم. این 3 تا دونه ای که اضافه کردیم این 3 تا دونه حاشیه هستش، به خاطر این ما 49 تا دونه سر انداختیم دوستان. خب این 3 تا دونه حاشیه رو هم میبافم دیگه. از اینجا به بعد یعنی از همین رج اول دیگه شروع شده و هر کاری که اینجا انجام دادید رو به ترتیب باید انجام بدید دوستان. من الان تکه سمت چپ رو هم به اندازه سمت راستی بافتم، 30 سانت بافتم و الان میخوام حلقه آستین رو کور بکنم و یقه رو اینجا کور بکنم. ببینید این تکه قرینه هست دیگه، پس این قسمت میشه برای حلقه آستین و این قسمت میشه یقه. ببینید الان این 3 تا دونه حاشیه‌مون این سمت هستش، یعنی قبل از این 3 تا دونه باید یه 2 تا یکی بکنیم، یک رج در میون برای یقه و این قسمت هم باید حلقه آستینمون رو کور بکنیم. 5 تا دونه مثل همون قسمت کور میکنیم. دونه اول رو میبافم، دونه دوم رو هم میبافم و از زیر دونه قبل میکشم بیرون. این یک دونه، این 2 تا، 3 تا، 4 تا،
5 تا. خب این 5 تایی که کور کردیم، بعد دیگه ببینید اینجا الان بسته شد این قسمت. این بافتم رو ادامه میدم. اینجا یک دونه اضافه میکنم. کلا مدلتون رو باید دیگه از اینجا ادامه بدید. 2 تا یکی میکنم. خب اینا رو میبافم. این 2 تا دونه که کنار این توری هست در میارم، جابجا میکنم به این صورت. بعد یک ژوته میزنم. این دونه ها همه از زیر بافته میشه. یک ژوته میزنم اینجا، دوباره یه 2 تا یکی ساده. این 2 تا رو در میارم، جابجا میکنم. یک ژوته میزنم. خب الان ببینید این 3 تا دونه حاشیه هست. این 2 تا دونه کناریش رو باید برای یقه کور بکنیم. ببینید برای این سمت چپ این 2 تا دونه رو جابجا بکنید. فقط فرقش همینه. ببینید دونه رو جابجا بکنید که گندمیتون به این سمت بره و بعد بافتتون رو این 3 تا رو هم میبافید. کلا به همین صورت هست، تفاوت دیگه ای نداره. به همین صورت این 3 تا رو که الان کور کردید، رج بعد این 5 تا رو کور کردید، رج بعد 3 تا کور میکنید، رج بعد یک رج در میون، یعنی رج هایی که زیر نمای لباس به سمت خودتون هست باید کور بکنید. پشت کار رو انجام نمیدید توی این قسمت. پس یک بار به صورت 5 تایی، بعد 3 تایی، بعد یه دونه یکی دیگه تموم میشه. ولی این قسمت رو باید همینطور یک رج در میون 2 تا یکی بکنید. فقط حواستون باشه که دونه هاتون رو جابجا بکنید که گندمی درست در بیاد. ببافید به اندازه همون تکه‌ای که بافتید. دوستان برای قسمت پشت ما به 5 تا گل احتیاج داریم. ببینید برای تکه جلو سمت راست 2 تا و نصفی گل احتیاج داشتیم. برای اون یکی تکه هم 2 تا و نصفی، 2 تا و نصفی و 2 تا و نصفی میشه 5 تا. بعد گفتیم مضربی از عدد 18 باید باشه دیگه. 5 رو ضرب در 18 بکنید میشه 90. بعد یک دونه هم باید اضافه بکنیم دیگه، باید فرد باشه. 91 دونه باید سر بندازیم برای قسمت پشت. ببینید حالا قسمت پشت من یک نمونه بافتم. ببینید یک نصفه این قسمت هست، یعنی با یه نصفه شروع میشه که با یه نصفه ای که قسمت تکه های سمت چپ و راست داره، وقتی که دوخته میشه اینطوری به هم دیگه وصل میشه، یه لوزی بهمون میده، یه هفتی اینجا بهمون میده. بعد به صورت کامل هم ببینید یک دونه، 2 تا لوزی، 3 تا، 4 تا و یک نصفه هم اینجا هستش. یه نصفه و یه نصفه هم اینجا میشه 5 تا لوزی. خب پس 91 دونه باید سر بندازیم. برای قسمت پشت من 91 دونه سر انداختم و 5 رج به شکل بافت جودونه بافتم. خب برای شروع بافت گفتیم که باید با یک نصفه شروع بکنیم. خب ببینید 2 تا یکی بعد بکنید ابتدای کار. 2 تا یکی میکنید، بعد یک ژوته میزنید. 15 تا دونه از زیر باید ببافید. 2 تا، 3، 4، 5، 6، پس یه 2 تا یکی کردم، یک ژوته زدم و 15 تا از زیر. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 12، 14، 15 تا.
بعد الان لوزی های کاملمون رو باید ببافیم. یک ژوته میزنم و 3 تا یکی میکنم. دوباره یک ژوته میزنم و 15 تا از زیر میبافم. 1 2 3 4 5 6 15 تا از زیر بافتم. دوباره لوزی بعدی یک ژوته میزنم و 3 تا یکی میکنم. یک ژوته میزنم و 15 تا دوباره از زیر میبافم. و بعد لوزی بعدی یک ژوته میزنم 3 تا یکی. یک ژوته میزنم 15 تا از زیر. دوباره یک ژوته میزنم 3 تا یکی. یک ژوته میزنم 15 تا میبافم. تا میبافم. یک ژوته میزنم و یه 2 تا یکی میکنم. پس الان یک نصف گل این سمت هست، یک نصف حالا گل یا لوزی این سمت هستش و بعد این دوتا با هم میشه یک، که وقتی که این تکه رو ادامه میدیم اینجا دوخته میشه به تکه های جلو و یه نصف لوزی هم اون سمت هستش، با این نصف لوزی کامل میشه. الان ببینید یک دونه اینجا، 2 تا، 3 تا، 4 تا به صورت کامل هست و 2 تا هم نصفه که میشه 5 تا. دیگه بافتمون مثل همون بافت قبلی هستش دوستان. رج پشت کار رو به صورت رو میبافم. یه رج دیگه هم براتون توضیح میدم. بعد دیگه بقیه بافت رو باید ادامه بدید تا 30 سانت ببافید. خب رج پشت کار رو از رو بافتم. الان این قسمت به این صورت هستش. ببینید دونه اول رو ببافید، دونه دوم رو هم ببافید، میرسید به این سوراخ. یک دونه ژوته بزنید، یه 2 تا یکی بکنید. الان اینجا این تکه نصفه لوزیمون میشه و بعد دونه ها رو میبافیم تا برسیم به 2 تا گندمی که کنار اون توریمون هست. ببینید اینجا این که دونه وسط هست، یک دونه سمت چپ و یک دونه سمت راستش هست. این 3 تا دونه. خب این 2 تا دونه رو ببینید که کنار این سوراخ هست. این رو در بیارید، 2 تا گندمی رو در بیارید، جابجا بکنید و 2 تا یکی بکنید. ببینید جابجا کردیم چون که بعد به صورت هفتی بالا بره، به این شکل هستش. و بعد یک ژوته بزنید، این 3 تا دونه ای که گفتم رو ببافید. یک ژوته بزنید و یه 2 تا یکی بکنید به این شکل. و همه لوزی های وسط رو به همین صورتی که این رو بافتید باید ببافید. اینا رو دوباره میبافید تا برسید به 2 تا دونه گندمی. این 2 تا دونه رو میگم. دوباره مثل همون لوزی که اونجا بافتید این رو هم دقیقا مثل همون میبافید. 2 تا یکی میکنید، یک ژوته میزنید،
اینجا یک ژوته میزنید، یه 2 تا 1 ساده به این صورت اینجا میزنید. ببینید به شکل 7 در میاد. به همین ترتیب دوستان بقیه لوزی هاتون رو هم میبافید. به این صورت دوباره این دوتا رو در میارید. همون تکرار لوزی های قبل هستش. یک ژوته میزنید، این 3 تا دونه رو میبافید، یک ژوته، یه 2 تا 1 ساده. بقیه بافت رو هم من میبافم. خب دوباره رسیدم به این 2 تا گندمی. یک ژوته، دو تا 1 ساده. ببینید دوستان وقتی که ما یه 2 تا 1 میکنیم، یه ژوته میزنیم، دیگه دونه هامون در انتها هم همون تعداد هستش. ولی اگر فراموش بکنید که مثلا ژوته بزنید، دونه هاتون، یا اینکه مثلا 2 تا 1 نکنید، دونه هاتون کم و زیاد میشه. حواستون باشه. خب الان ببینید اینجا الان رسیدم به 2 تا دونه‌ای که کنار این سوراخه هستش. این رو در میارم و بعد 2 تا 1 میکنم، یک ژوته میزنم، این 2 تا رو میبافم. ببینید به این شکل در میاد. خب قسمت پشت کار رو میبافم. رج بعد رو هم یه توضیح میدم و دیگه بقیهش تکراره. خب رج پشت کار رو بافتم. دوباره توی این رج ببینید این راه رو ببافید، اینم ببافید، میرسید به این قسمت توری. یک ژوته بزنید. دیگه اینجا 2 تا 1 مشخص شده. ببینید اینجا 2 تا 1 ساده به این صورت و قسمت انتهایی 2 تا 1 که باید تغییر بکنه دونه ها. اینا رو از زیر میبافم تا به 2 تا گندمی کنار بافت تورین برسم. به اینجا هم دیگه 2 تا 1 مشخص هستش. این 2 تا رو در میارید، جا به جا میکنید و 2 تا 1 میکنید. ببینید به این صورت. یک ژوته میزنم، قسمت وسط رو که دونه ها داره اضافه میشه میبافم، از زیر میرسم به این قسمت. یک ژوته میزنم، یه 2 تا 1 ساده و بقیه لوزی ها رو هم به همین صورت میبافید دوستان. دیگه بقیه بافت تکراری هستش. دوباره وقتی که بافتید لوزیتون رو، بعد این قسمت وسط دونه ها داره کم میشه، میرسه به 3 تا دونه. 3 تا رو به همون روشی که توضیح دادم 3 تا رو 1 به 1 دونه تبدیل میکنید. این قسمت وسط دوباره باید به شکل لوزی در بیاد، دونه ها رو باید کم بکنید. یعنی دقیقا مثل همون قسمتی که تکه های جلو رو بافتید، این قسمت رو هم میبافید دوستان. قسمت پشت رو همون 30 سانتی متر دقیقا مثل تکه های جلو بافتم و حلقه آستین ها رو اینجا درست کردم. ببینید حلقه آستین ها دقیقا مثل حلقه آستین های تکه های جلو هستش. یعنی سمت راست رو دقیقا مثل سمت راست تکه جلو و سمت چپ رو هم دقیقا مثل تکه سمت چپ قسمت جلو باید اون رو کور بکنید. یعنی هر دوتاش به صورت 5 3 1 هستش. بعد که این رو کور کردید، بقیه دونه ها رو به صورت
همون مدلتون رو باید ادامه بدید و دقیقاً به همون اندازه‌ای که تکه جلو رو بافتید ببافید. دیگه توی این قسمت نمیخواد مثلا رج ها رو بشمارید، چون از روی مدل ها میتونید تشخیص بدید که چقدر بافتید. ببینید تکه های جلو رو من به این قسمت که رسیده بودم 1 2 3 4 5 6 7 8 تا از این مدل توری داشتم. توی این قسمت هم دقیقاً همینقدر و بعد الان میخوام که کور کردنش رو براتون توضیح بدم. قبل از اینکه تکه ها رو روی هم بذاریم به این صورت، یه اتو بخار این رو بدید دوستان. بعد این کار رو انجام بدید. ببینید تکه جلو که بافتیم رو میندازیم روی این به صورت برعکس. ببینید این سمتم برعکس به این صورت میندازیم و از همین نخ اصلی که هنوز به کانوا هستش و برای قسمت پشت هست با استفاده از قلاب ببینید 22 تا دونه مونده بود دیگه. این 3 تا دونه ای که اینجا حاشیه هست این رو باید نگه داریم، یعنی 19 تا دونه رو باید کور بکنیم و بعد این 3 تا دونه ای که حاشیه هست بهتون یاد میدم که چطور ببافید با دونه های قسمت پشت همینطور ادامه پیدا بکنه و قسمت پشت هم یه حاشیه داشته باشه. خب الان این 19 تا دونه رو، این نخ رو به این صورت دستتون بگیرید. خب ببینید یک دونه از دونه های که سمت خودتون هست با یک دونه از دونه های میلی که زیر هست رو بگیرید و این رو دوتا یکی بکنید به این صورت و بعد دوباره همین کار رو تکرار بکنید. یک دونه از دونه های میل سمت خودتون و یک دونه از دونه های میل زیری رو با هم بگیرید. الان 3 تا دونه دارید و 3 تا دونه رو با هم یکی بکنید. این کار رو تکرار بکنید تا 19 تا دونه‌تون تموم بشه به این صورت. خیلی هم نمیخواد بکشید، جمع میشه اگر بکشید سفتش کنید خیلی. ببینید به این صورت در میاد. کل دونه ها رو یعنی 19 تا دونه که گفتم رو به این صورت انجام بدید. بعد از اینکه به همون روش که براتون توضیح دادم کور کردید، ببینید بافتتون برای سرشونه به این شکل در میاد. یعنی یک دونه لوزی کامل هم این قسمت سرشونه دارید. ببینید تا اینجا که کور کردیم همون 19 تا دونه، ببینید آخرین سوراخ هایی که اینجا هست به هم دیگه وصل شده و یک دونه هم این دونه های وسط. 3 تا دونه الان روی میل هستش دوستان. وقتی که 3 تا دونه روی میل موند، حالا وصل کردنه باید طوری ببافید که این 3 تا دونه رو که دونه دونه با این دونه هایی که برای قسمت پشت هستن به هم دیگه وصل بشه. شما میتونید مثلا این 3 تا دونه رو ببافید به اندازه قسمت پشت برای گردن و بعد این قسمت رو کور بکنید، بعد دوباره این رو به این بدوزید که اینطوری تمیز در نمیادش. حالا این روشی که من بهتون میگم هم آسون هست هم که بافتتون دیگه به دوخت احتیاج نداره. خب این 3 تا دونه رو طبق همون مدلی که میبافتید ببافید. این از زیر هست، اینم از رو. این نخیه که اینجا هست بعدا باید تو بافت مخفی بکنید. خب الان این رو بافتید، وصل کردن به این شکل هستش. خب دونه اول رو میبافم. خب من این میلم رو عوض کنم، از همون میل سیمی استفاده میکنم. خب دونه اول رو بافتم. دونه دوم از رو هست، گفتیم نبافته وارد میل میشه. دونه سوم ببینید با دونه سوم رو با این دونه‌ای که کنارش هست این رو به این صورت، خب بعد با دونه‌ای که این سمتش هست این 3 تا رو فقط توی همین قسمت این 3 تا رو با هم یکی بکنید. ببینید به این شکل در میاد. فقط توی مرحله اول هستش که 3 تا رو با هم دیگه یکی میکنید که اینجا سوراخ نیفته. این قسمت که برای خود بافت هستش و بعد برمیگردید.
برمیگردیم دوباره بافتتون رو ادامه بدید. دونه اول رو میبافم، دونه دوم از زیر هست، از زیر بافته میشه و دونه آخر از رو. دوباره برمیگردم، دونه اول رو از زیر میبافم، دونه دوم از رو هست نبافته و دونه سوم رو با اولین دونه این میل با هم میگیرم و از زیر یکی میکنم. به این ترتیب این دونه ها هر دفعه که دوتا یکی میشه این قسمت به هم دیگه وصل میشه و این سه تا هم بافته میشه. دوباره دونه اول رو میبافم، ببینید دونه اول رو میبافم، دونه بعد از زیر هست میبافم، دونه بعدی از رو و برمیگردم. خب دوباره این قسمت دیگه تکرار هست دوستان. به همین صورت باید ببافید تا فقط 19 تا دونه داشته باشید. قسمت آخر دوباره براتون توضیح میدم. این دونه رو نمیبافم، دوباره این دونه سوم رو با یکی از این دونه های برای یقه یا قسمت گردن یعنی بافته میشه. ببینید بافتمون این حاشیه به همین صورت، حالا این خوب از صفر کنیم، به همین صورت ببینید ادامه پیدا میکنه. این رو از رو میبافم، این رو از زیر میبافم، این رو از رو و رج بعد دوباره دونه اول رو میبافم، دونه بعدی از رو هست نبافته و دونه سوم رو با این دونه بغلیش با هم میگیرم. دوستان ببینید به این شکل من این رو تا انتها به همین شکل انجام میدم تا برسم به این قسمت که این قسمت که دوباره شونه ها رو باید به هم دیگه وصل بکنیم و قسمت نهایی رو هم براتون توضیح میدم. الان این قسمت رو ببینید کور کردم، به این صورت در اومده و این هم قسمت پشت کار هستش. بعد الان این سه تا دونه آخری که بافتم با این 19 تا دونه میشه 22 تا دونه. خب این 22 تا دونه، این قسمت هم که 22 تا دونه داره. ببینید الان ما این قسمت این سه تا دونه که ادامه دادیم الان اینجا جزء سرشونه حساب میشه دیگه. ببینید به این صورت بسته شده. الان این سه تا دونه ای که مونده رو هم انداختم توی این میل که 22 تا دونه شد و این قسمت هم 22 تا دونه. اینا رو دوباره مثل همین سرشونه که کور کردیم با قلاب اینجا باید کور بکنید دوستان. این سه تا دونه ها اینجا دیگه به هم دیگه وصل میشن. پس دونه اول با این دونه رو با هم بگیرید، دو تا یکی بکنید به این صورت. بعد یک دونه از این دونه، یک دونه از دونه زیر و این سه تا رو با هم یکی بکنید. به همین ترتیب کل دونه ها به هم وصل میشن. به این صورت دوستان اینو تا انتها به همین شکل من کور میکنم. الان قسمت سرشونه ها که به هم دیگه وصل کردیم و قسمت پشت لباس ببینید به این شکل در اومده. من این قسمت های بغل رو هم دوختم. ببینید قسمت های بغل به این شکل هستش. براتون گفته بودم که یک تکه لوزی این قسمت هست، یک تکه این قسمت وقتی که دوخته میشه یک لوزی کامل این قسمت به ما میده. ببینید به این شکل هست و این قسمت وسط هم وقتی که به هم دیگه وصل میشه ببینید این قسمت هم یک لوزی کامل به ما میده. به این صورت هست و قسمت بالا هم یقمون به این شکل در اومده. من یک آستین رو بافتم دوستان. من برای آستین دیگه کل آستین رو بافت لوزی نبافتم، فقط یک دونه برای قسمت وسط به این شکل بافت لوزیم رو بافتم. ببینید به این صورت و کلا
1 2 3 4 5 تا لوزی به صورت کامل بافته شده و بقیه بافت ساده بافی هستش که براتون الان توضیح میدم که این آستین رو باید به چه شکل ببافید. الان این قسمت آستین ببینید از اینجا تا زیر بغل 40 سانتی متر باید بافته بشه. برای بافت آستین دوستان 45 تا دونه باید سر بندازید. بعد این رو به 2 قسمت تقسیم بکنید و اون 3 تا دونه وسط رو باید بذاریم برای اون لوزی که اون قسمت میخوایم ببافیم. پس 21 دونه این سمت میشه، 21 دونه این سمت و 3 تا دونه وسط که در کل با هم دیگه میشه 45 تا دونه. حواستون باشه که دونه هاتون باید فرد باشه. خب مثل همون قسمت تکه های جلو و پشت که بافتیم برای قسمت پایین 5 رج به صورت بافت جودونه من بافتم دوستان. پس 45 تا دونه سر انداختم، 5 رج به صورت بافت جودونه بافتم. بافتمون ساده بافی هستش و فقط قسمت وسط هستش که میخوایم لوزی بندازیم. پس 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 21 دونه من بافتم به این صورت. بعد الان 1 دونه ژوته میزنم به این صورت و 3 تا یکی میکنم. ببینید دقیقا مدلمون مثل همون قسمته، فقط 1 دونه هستش. بعد 1 ژوته میندازم و 21 دونه بعدی رو میبافم. این رو میبافم. رج پشت کار رو هم هیچ کاری نمیخواد انجام بدید، فقط باید از رو ببافید. دوباره رج بعد بهتون میگم که چطور باید اینجا رو انجام بدید. البته تکرار هستش، حالا یه چند رجی رو دوباره با هم دیگه میبافیم. یه 4 رج باید بافته بشه دوستان. بعد زیاد کردن داریم، هر 5 رج یک بار باید دونه زیاد بکنیم، ولی فقط ابتدای کارمون 4 رج میبافیم، بعد دونه اضافه میکنیم سمت چپ و راست، دوباره 5 رج میبافیم سمت چپ و راست، دونه اضافه میکنیم. به همین ترتیب هر 5 رج یک بار دونه ها اضافه میشه تا 40 سانتی متر بافته بشه. اون رج هایی که گفتم رو بافتم. الان قسمت مدلمون رسیدیم. این دونه هایی که از زیر هست از زیر بافته میشه. ببینید دوستان این دونه ها رو میبافیم. الان رسیدیم به این قسمت مدلمون. ببینید این قسمتی که توری هست 2 تا دونه به صورت گندمی بغل دستش هست و باید 2 تا یکی بشه. به این صورت این رو برعکس میکنیم، 2 تا یکی میکنیم، چون که گندمی میخوایم به این شکل بالا بره. بعد 1 ژوته میزنیم، اینا رو میبافیم. رسیدیم به این قسمت، 1 ژوته میزنیم و یه 2 تا یکی ساده انجام میدیم. ببینید دوستان دقیقاً بافتمون مثل همین قسمت لوزی ها هستش، فقط ما 1 دونش رو میبافیم، بقیه قسمت ها ساده بافی هستش. الان این آستین رو دقت کنید، اینجا 5 رج بافته شده، بعد 4 رج اینجا مدلمون رو شروع کردیم. ببینید اینجا مدل شروع شده و بعد این قسمت ها 2 تا یکی هایی هستش که بافتیم. بعد دوباره به این قسمت ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا که اینجا بافت توری به ما داد. بعد دوباره اینجا ببین کم کردن و شروع شده، دوباره
به همین صورت هی تکرار شده این قسمت ها و این قسمت ببین وقتی که به سمت بالا داره میاد همینطور داره پهن‌تر میشه، چون که اگر ما دونه اضافه نکنیم صاف بالا بره تنگ میشه آستینمون. به خاطر همین هر 5 رج یک بار مشخص هستش که دونه اضافه شده به این صورت. و ببینید چقدر الان بافتیم، 1 دونه کامل، 2 تا کامل، 3 تا کامل، 3 تا نصفی که لوزیمون رو بافتیم اینجا تموم شده، یعنی 40 سانتی متر میشه 3 تا لوزی کامل با 1 نصفه به این صورت. و بعد این قسمت دوباره برای حلقه آستین کم کردن داریم که اینا رو بعد براتون توضیح بدم. پس این لوزی ها دقیقا مثل همون قسمت ها بافته میشه. من الان این قسمت رو میبافم، قسمت پشت کارم میبافم و بعد اینکه چطور دونه بعد اضافه بکنیم رو براتون توضیح میدم. الان بافت ما به این شکل در اومده. 4 رج ببینید بافتیم، از این بافت جودونه به بعد 4 رج هستش و مدلمون هم که به این صورته. باید الان دونه اضافه بکنیم، 1 دونه سمت چپ و 1 دونه سمت راست. برای اضافه کردن این قسمت رو بگیرید، این قسمت رو بگیرید و 1 دونه به این صورت ببافید. دونه اضافه شد. بعد بافتتون رو ادامه بدید، مدلتون رو هم به همین صورت ادامه بدید تا برسید به انتها که اونجا هم باید دونه اضافه بشه. اینا رو ببافیم. خب به 2 تا دونه سمت توریامون که رسیدیم دوباره همون رو تکرار میکنیم. یک ژوته میزنم. الان قسمت وسط داره اضافه میشه. رسیدم به اینجا، یک ژوته اینجا میزنم، یه 2 تا یکی ساده و بافتم رو ادامه میدم تا به انتها برسم و 1 دونه هم اون سمت اضافه بکنم. به این قسمت هم که رسیدید ببینید اینجا این رو بگیرید و 1 دونه اینجا ببافید، 1 دونه به این صورت اضافه شد. الان 2 تا دونه اضافه شده. این قسمتی که دونه اضافه کردید رو این رج رو نمیشماریم. از این رج به بعد 5 رج کامل میبافیم، دوباره مدلمون رو هم تکرار میکنیم، میبافیم و بعد دوباره به همین صورتی که اینجا توضیح دادم دونه اضافه کردم دونه اضافه میکنیم. به همین صورت بافتتون رو میبافید دوستان. هر 5 رج یک بار به همین صورت دونه اضافه میکنید تا لوزی هاتون 3 تا کامل و 1 نصفه بشه. من این قسمت ها رو میبافم دیگه. این قسمت ها نیازی به توضیح نیستش، چون اگر تا این قسمت لباس رو همه رو بافته باشید دیگه اینجا مشخص هستش که باید چه کار بکنید. لوزی ها دقیقا مثل لوزی های خود لباس هستش دوستان. الان قسمت آستین رو ببینید من اینقدر بافتم، 1 2 3 4 5 6 7 و 8 رج پشت کار رو هم بافتم. باید الان از این قسمت دونه ها دیگه کم بشه. بعد 5 رج رو هم که بافتم دوباره توی این قسمت اضافه کردن دونه داریم. من این رج رو هم براتون توضیح میدم. دوباره دونه اضافه میکنم اینجا.
بعد از اینکه اینجا 8 تا مدل توری داشتید، ببینید اینو بعد ببافید، این قسمت رو، این رو هم ببافید، اینجا یک دونه ژوته بزنید، این قسمت 2 تا گندمی ها رو با هم دیگه به صورت ساده کم بکنید، چون که باید به این سمت بره. بعد اینا رو میبافیم. خب الان رسیدیم به این 2 تا گندمی که کنار این مدل توریمون هست. اینجا این 2 تا رو باید جابجا بکنیم. این 2 تا رو جابجا میکنیم به این صورت، به این سمت میره، اینم به این سمت میره، بعد کم میشه تا اینکه میرسه به هم دیگه. اینجا 2 تا یکی که کردیم یک ژوته میزنیم و بافتمون رو از زیر میبافیم. رج پشت کار رو میبافیم. دوباره رج بعد که رسیدیم، الان اینجا باید یک دونه اینجا هم دونه اضافه بکنم. به این صورت در میادش. رج پشت کار رو میبافید. دوباره رج زیر که رسیدید اینا رو میبافید. ببینید دیگه الان مشخص شده 2 تا یکی هامون. اینا رو میبافید، اینجا یک ژوته میزنید، 2 تا یکی میکنید، اینو میبافید، اینجا یه 2 تا یکی میکنید، دونه ها رو جابجا میکنید، ژوته میزنید. به همین ترتیب که ببافید، ببینید قسمت آستین رو اینجا دونه ها هی کم شده تا میرسه به اینجا. دوباره به اینجا که رسید، به 3 تا دونه رسید، دوباره همون کارهایی که اینجا انجام دادید رو دوباره انجام میدید. گفتم این رو براتون توضیح بدم. باید زیاد کردناتون رو ادامه بدید تا دونه هایی که سر انداخته بودیم 45 تا دونه بود به 76 تا دونه برسه. خب این آستین رو دوستان ببینید، یک دونه لوزی، 2 تا کامل، 3 تا نصفی لوزی رو من بافتم. الان سانت میگیرم براتون. باید 40 سانتی متر ببافید. ببینید دقیقاً 40 سانتی متر شده که البته این اتو هم باید بزنید بعداً، یکم یه سانتی هم بلندتر میشه. پس 3 تا لوزی کامل بافتیم با یه نصفه. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا اینجا مدل توری داریم. بعد که به این قسمت رسیدید، الان دونه های ما وقتی که زیاد کردیم رسیده به 77 دونه که من به اشتباه 76 تا گفتم، چون که دونه هایی که سر انداخته بودیم فرد بود. به 77 دونه رسیده. خب همین 77 دونه که برسه کافی هستش و بعد باید حلقه آستینمون رو باز بکنید. ببینید دوستان، برای قسمت جلو، این قسمت که هنوز من آستینش رو ندوختم، ببینید به چه صورتی اول کور کردیم. یه به صورت 5 تایی، 3 تایی، یکی. این قسمت هم باید همین کار رو انجام بدید ابتدا و بعد بقیه مراحل رو براتون توضیح میدم. خب پس به همون صورتی که اون قسمت رو کور کردید، اینجا رو هم برای حلقه آستین باید انجام بدید. ببینید بافت آستین یعنی به صورت کلی به همین صورت هستش. شما ببینید قسمت جلو رو چند تا کور کردید، اون قسمت رو، این قسمت رو هم باید به همون صورت کور بکنید. خب پس دونه اول و دوم رو ببافید. بعد این رو از زیر دونه قبل میکشیم بیرون. اینجا یک دونه کور شد. بعد 2 تا، 3 تا، 4 تا،
5 تا. خب این 5 تا رو کور کردیم و بافتمون رو ادامه میدیم. ببینید برای قسمت پشتم که حلقه آستین رو من گفتم سمت چپ رو مثل تکه چپ و سمت راست رو مثل تکه سمت راست کور بکنید. اونم به همین صورت هستش. حالا باز من اینجا توضیح میدم. بعضی از دوست دارن که تمام جزئیات رو بگم. خب این رو میبافم به مدلم که برسم. خب بعد از اینکه اینجا به 8 دونه مدل توری رسیدیم دیگه اینجا باید دونه کم بکنیم تا لوزیمون به این شکل در بیاد. خب پس این رو هم میبافم. ببینید یک دونه ژوته میزنم. بعد از اینجایی که 2 تا گندمی هست به صورت کامل کنار این مدل توریمون 2 تا یکیمون رو شروع میکنیم که لوزیمون کامل بشه. این رو میبافم. خب ببینید الان این قسمت رسیدم به این 2 تا گندمی کنار این سوراخ. این رو جا به جا میکنم و کمش میکنم. یک ژوته میزنم و ساده بافیم رو انجام میدم. ببینید دیگه اینجا تموم شده. دیگه اینجا رو حواستون باشه. خب من این بافت ساده رو میبافم. بعد کور کردن این قسمت رو هم توضیح میدم. این رج رو بافتم. ببینید الان به قسمت پشت کار رسیدیم. این 5 تا دونه این سمت رو باید به این صورت کور بکنیم. این 2 تا دونه رو ببافید. بعد این رو از زیر دونه قبل بکشید بیرون. این یک دونه. بعد به همین صورت این 2 تا 3 تا 4 تا و 5 تا. بعد تمام دونه ها از رو بافته میشه. خب چون تکرار هستش دیگه من این کارا رو انجام نمیدم. خب وقتی که اینجا 5 تا کور کردیم این قسمت هم که براتون توضیح دادم 5 تا کور کردیم قسمت پشت کار رو میبافید. دوباره میرسید به اینجا. بعد 3 تا دونه کور میکنید. رج رو میبافید. قسمت پشت کار 3 تا دونه هم از اینجا کم میکنید. رج بعد که میخواید کور بکنید یک دونه ای هستش. یعنی به صورت 5 3 1 این کارا رو انجام بدیم و بعد دیگه کور کردنمون تک تک هستش. یک دونه سمت چپ یک دونه سمت راست 2 تا یکی میکنیم که اونم براتون توضیح میدم. من الان این 3 تا یکی ها رو 3 تا از این قسمت 3 تا از این قسمت و بعد یک دونه این قسمت یک دونه این قسمت رو میبافم. الان کور کردنمون رو انجام دادیم. دقیقا مثل تکه های جلو و پشت به صورت 5 3 و 1. این قسمت رو هم به همین صورت ببینید به این شکل در میاد. و بعد الان دیگه باید به صورت تک تک دونه کور بکنید. یه دونه ای ببینید یک دونه ای که میخواید دیگه از اینجا به بعد کور بکنید به شکل ساده 2 تا یکی بکنید به این صورت. بعد اینا رو ببافید. مدلتون رو هم انجام بدید. یه 2 تا یکی بعد میکنیم.
یه ژوته دو تا یکی که این سمت میخواید انجام بدید دیگه تو همین قسمتی که نمای روی کار به سمت خودتون هست میتونید انجام بدید و قسمت پشت کار رو دیگه کاری نداشته باشید و ببافید. خب ببینید رسیدید به این دوتا دونه‌ای که این سمت هستش. این دوتا دونه رو به این شکل اگر کور بکنید ببینید به این صورت. پس دو تا دونه اول رو به شکل ساده کور بکنید، دو تا دونه آخر رو به این شکل کور بکنید. رج پشت کار رو کار خاصی انجام ندید، از رو ببافید همه رو. دوباره رج بعد که دوباره به این شکل هستش یه دو تا یکی اینجا انجام بدید، یه دو تا یکی به این صورتی که گفتم اینجا انجام بدید. ببینید به صورت تک تک باید انجام بدید. تو همه لباس ها به این شکل هست دوستان. ببینید این قسمت رو مثل تکه جلو و پشت انجام دادیم. بعد از اینجا به بعد تک تک یک رج در میون انجام میدیم تا برسیم تقریبا به این قسمت ها. یعنی مثلا یه 4 انگشت مونده تموم بشه میرسیم به این قسمت. حالا من از روی لوزی ها هم براتون میشمارم 1 2 3 4 تا و نصفی. به 4 تا و نصفی که رسیدید دوباره تا اینجا رو باید یکی یکی کور بکنید. از اینجا به بعد برای اینکه این حالت رو به همون بده ببینید به این صورت باید کور کردنمون رو بیشتر بکنیم. پس من تک تک کور میکنم تا برسم به اینجا. بعد اینجا مدل کور کردن رو بهتون میگم که باید بیشتر کور بکنید به چه شکل هستش. اون قسمتی که گفتم به صورت یک رج در میون کم میکنید رو انجام دادم دوستان. الان دونه هایی که روی میل هست 37 تا دونه هستش و این قسمت لوزی ها رو که بخوایم بشماریم 1 2 3 4 تا کامل هست و یه نصف لوزی. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا اینجا سوراخ هستش. بعد به سانت هم که بخوام بگم اندازش رو تقریبا 51 سانتی متر شده دوستان. ببینید 51 سانتی متر هستش. دیگه از این قسمت به بعد دیگه به صورت یکی کور نمی کنیم چون که باید به این شکل بشه. ببینید به این صورت در بیاد. به این صورت که کور بکنید به صورت ستایی یه بار، بعد دوتایی، ستایی، دوتایی، دوتایی. به این صورت که من کور کردم درست در اومده. ببینید 3 2 3 2 2. خب کور کردن که دیگه به همون صورتی هستش که قبلی ها رو کور کردیم. حالا بازم میگم اینجا این دوتا دونه رو میبافم. خب اینجا یک دونه کور کردم، بعد دوتا، سه تا. ببینید بافتم رو ادامه میدم. خب الان این قسمت دیگه این دوتا رو با هم کور نمی کنیم، باید اینجا کم کردن داریم که لوزیمون کامل بشه. خب اینجا ژوته میزنم، این دوتا دونه رو با هم یکی میکنم. دیگه اینجا کم کردن ها شروع میشه چون میخوایم که لوزیمون کامل بشه و بسته بشه. خب اینا رو میبافم. رسیدم به این دوتا. یه ژوته میزنم و بافتم رو ادامه میدم. رج پشت کارم باید 3 تا دونه کم بکنیم. خب رج پشت کار 3 تا دونه کم میشه. یک
2 و 3. خب این رج رو من از رو میبافم. خب رج پشت کار رو بافتم. الان اینجا 2 تا دونه کم میکنم. 1 2 بافتم رو ادامه میدم. خب رسیدم به مدلم. یه 2 تا یکی اینجا انجام میدم. ببینید دیگه اینجا قشنگ مشخص شده 2 تا یکی هایی که باید انجام بدیم معلومه. خب رسیدم به این 2 تا. اینا رو جابجا میکنم و 2 تا یکی یه ژوته میزنم و بافتم رو میبافم. قسمت پشت کارم باید 2 تا دونه کم بکنم. دونه اول و دوم میبافم. این 1 دونه و اینم 2 تا دونه و دونه های پشت کار از رو بافته میشه. الان ما این قسمت رو انجام دادیم. 3 تا رو انجام دادیم. 2 تا یارم انجام دادیم. و بعد دوباره باید 3 تایی انجام بدیم. بعد 2 تا 2 تایی. خب پس یه 3 تایی انجام دادیم. یه 2 تایی انجام دادیم. دوباره اینجا 3 تایی باید انجام بدیم. این 1 دونه. این 2 تا و این هم 3 تا. بافتمون رو ادامه میدیم. خب به این قسمت رسیدیم. ببینید مدل رو بافتم. خب قسمت پشت کارم باید یه 3 تایی کور بکنیم. این 1 دونه. این 2 تا و این هم 3 تا. دونه های پشت کار رو میبافم. خب ببینید 3 تایی رو انجام دادم. 2 تایی رو انجام دادم. 3 تایی رو انجام دادم. الان فقط این 2 تا 2 تایی ها مونده. اینجا 2 تا دونه کم میکنم. این 1 اینم 2. بافتم رو ادامه میدم.
یه دوتایی هم پشت کار باید دونه کم بکنیم. این یک دونه، اینم دوتا. دونه های پشت کار رو میبافم از رو و فقط یه دوتایی آخر مونده که کور بکنم. دیگه این آخرین باری هستش که داریم کور میکنیم. به این صورت این یک دونه و این هم دومین دونه. بافتم رو ادامه میدم. قسمت پشت کار یه دوتایی هم اینجا کور میکنیم. این یک و دو. دونه ها رو از رو میبافم. دوستان ببینید وقتی که شما دارید برای حلقه آستین رو دارید میبافید، به این قسمت ها که رسیدید بهتر هستش که هی اندازه گیری بکنید خودتون با اون قسمت حلقه آستینی که برای تکه های جلو و پشت است به هم وصل کردید، اینطوری درست در میاد. خب ببینید الان دونه های ما چند تا شده؟ 2 4 6 8 10 12 13 تا شده، ولی هنوز این لوزی ما به هم دیگه نرسیده. الان یک دونه من این قسمتم کور میکنم. من چون اون آستین رو بافتم و اندازه گیری کردم، طبق همون آستین دارم براتون توضیح میدم. اینو میبافیم. پس بعد از آخرین دوتایی یک دونه دیگه هم کور بکنید. الان 2 4 6 8 9 10 11 تا دونه مونده. دیگه این 11 تا دونه رو دیگه به صورت ساده کور بکنیم و آستین رو اتو میزنیم و دوختش رو انجام میدیم. دیگه کل بافت رو کور باید بکنیم. البته بهتر بود که رج آخر رو ببافم، رج پشت کار رو، و بعد کور بکنم. حالا اینطوری هم درسته. ببینید بافتمون به این شکل در اومده آستینمون. که اینا داخل دوخت میره مشخص نمیشه. خب برای وصل کردن ببینید حلقه آستین، قبل از اینکه شما اینها رو بدوزید بهتر هستش که تکه ها رو اتو بزنید، یا اتو بخار بزنید که به این صورت در بیاد، و بعد آستین رو هم اتو بزنید و دوختش رو ببینید به این صورت انجام بدید. چی الان کنار من نیست. این رو بچینید. ببینید
ابتدا بعد از اینکه اتو زدید این قسمت رو بدوزید. ابتدا با همین نخهایی که اینجا هستش اینا رو قشنگ روی هم دیگه بذارید و از لب اینطوری شروع بکنید به دوختن. دوختش ساده هست دوستان. بدوزید تا برسید به اینجا. بعد که این قسمت رسیدید این رو باید برعکسش بکنید. ببینید این رو برعکس بکنید. به این صورت این رو داخل بذارید. به این شکل داخل بذارید. این وسط این رو پیدا بکنید. تقریبا اینجا میشه. این قسمت رو به این قسمت سرشونه ابتدا با یه سوزنی این رو وصل بکنید و بعد این قسمت رو هم که دوختید، این قسمت اینجا رو هم که دوختید، به این قسمت درز این رو هم یک سوزن اینطوری بزنید که دقیق وسط وایسه و بعد این قسمت ها رو به این صورت شروع بکنید به دوختن. ببینید این قسمت ها رو شروع کنید به دوخت زدن. پس اولین کاری که میکنید این قسمت ها رو باید به هم وصل بکنید دوستان. این قسمت سرشونه و این قسمت پایین رو. الان من از روی این آستینی که دوختم براتون نشون میدم. اول من این قسمت آستین رو دوختم و بعد این قسمت ها رو به این شکل دوخت زدم. ابتدا وسط این رو پیدا کردم، یه سوزن وصل کردم، بعد این قسمت رو هم اینجا رو هم یه دوختی زدم و بعد این قسمت ها دوخته میشه. وگرنه اگر بخواید از ابتدا شروع بکنید به دوخت اینطوری منظم در نمیاد. این کاری که گفتم رو حتما انجام بدید. الان این آستین رو ببینید. به چه شکل مرتب هستش و قبل از اینکه این رو دوخت بزنید اول یه اتو بزنیدش. ببینید بافتمون رو. خب من اون آستین رو کامل میکنم به همین صورتی که براتون توضیح دادم. آستین رو دوستان من تموم کردم، دوختم همونطوری که براتون توضیح دادم. فقط حواستون باشه که قبل از اینکه این رو بدوزید اتو بکنید حتما. بافت ما به این شکل در اومده دوستان. اینم قسمت پشت کار هستش. اینم قسمت پایین لباس. امیدوارم که از بافتش خوشتون اومده باشه و شما هم ببافید و لذت ببرید. همه شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.